بریم ببینیم بازم میشه برد در آورد. که میشه بازم برد در آورد حتمیه، همیشه میشه یه کاری انجام داد، ولی اینکه تو آدمی باشی که بتونی برد در بیاری این دیگه حتمی نیست. حالا دیگه باید ببینی شرایط به چه شکل میشه که بخوای ببینی چی کار میتونی، چه کاری از دست برمیاد، برد یا سعی برای از دست ندادن. بعضی وقتا وقتی یک قلعه رو میگیری توی کلاش رویال خصوص، وقتی یک قلعه رو میگیری دیگه لازم نیست بری سراغ برج تاج، صرفا نباید قلعه های دیگه رو از دست بدی. این فقط برای این بازی صدق نمیکنه، زندگی همینه داداش. وقتی یه چیزی رو داری سعی کن اونو از دست ندی، نمیخواد چیزای دیگه به دست بیاری چون تمرکز ازت میگیره، ضعیفت میکنه. از وقتی میخوای همیشه حمله کنی ولی میدونی حمله کردن شیوه مناسب نیست برای جواب دادن به همه مسائل. ولی یه چیز دیگه بگم، این موضوع برای من صدق نمیکنه. من حمله میکنم، مثلا من حمله میکنم تا در کمترین زمان ممکن به بزرگترین هدفی که میشه بهش رسید برسم، هرچند که سخت راحت نیست. مثلا که تو کمترین زمان ممکن به 3 تا تاج رسید. اگه خوشت اومد حتما سابسکرایب کن، لایک هم بزن.